درود بر شما. امروز پنجشنبه 22 اکتبر 2020 برابر با اول آبان ماه برای سایت اختر نیوز از پارلمان اروپا در خدمتتون هستم با چند خبر کوتاه. وزیر خارجه آمریکا میگوید این کشور سیاست خود را در قبال سوریه برای آزادی آستین تایس و دیگر آمریکایی‌های بازداشت شده تغییر نخواهد داد. پومپئو طی کنفرانس خبری گفت درخواست ما این است که سوریه هر چه در رابطه با تایس می‌داند اعلام و او را آزاد کند. بعد بگم که تایس روزنامه‌نگار ساکن تگزاس بود که هنگام گزارش در سال 2012 در دمشق یک هو ناپدید شد. هرچند که مقام‌های سوریه رسماً حضور تایس را در خاک سوریه اعلام نکردند و تایید نکردند. ببخشید. پاپ فرانسیس رهبر کاتولیکای جهان میگوید در دفاع از همجنسگرایان ما باید قوانین مدنی لازم در این نوع همزیستی را خلق کنیم به این شکل که حقوق همجنسگرایان باید تضمین شود و من از این موضوع دفاع کردم. این صریح‌ترین اظهار نظر یک رهبر کاتولیکای جهان در مورد حقوق همجنسگرایان است. او میگوید یک همجنسگرا حق دارد خانواده خود را تشکیل دهد. آنها فرزندان خداوند هستند و هیچ فردی نباید به این دلیل بیرون رانده شود. و خبر آخر در این بخش خبری، اداره کل زندان‌های استان تهران اعلام کرد که نسرین ستوده برای گذراندن محکومیت جدید ناشی از ارتکاب یکی از جرایم عمومی به زندان قرچک ورامین منتقل شده است. رضا خندان همسر نسرین در پیام توییتری گفته او با قول اعزام به بیمارستان از سوی ماموران بند عمومی زندان اوین به زندان قرچک ورامین منتقل شده. بعد بگم که نسرین ستوده در چند روز گذشته برای معاینه فوری قلب و عمل آنژیوگرافی به بیمارستان باید منتقل میشد که متاسفانه سر از زندان ورامین در آورده است. و بحث و تبادل نظری که امروز قراره در پارلمان اروپا بیفته، همونجوری که دیروز خدمتتون عرض کردم، تامین بودجه صنعت کشاورزی و دامپروری که امروز قراره رأی صادره را اعلام بکنن، تساوی حقوق زن و مرد در کشورهایی که زن زیاد حق انتخاب و تصمیم نداره، من جمله ایران، سوریه، افغانستان، عراق و کشورهایی در آمریکای جنوبی، و بحث داغ که من خودم خیلی دوست دارم در شرکت بکنم، بحث برخورد با قاچاقچیانی که ویزا به پناهجویا و مهاجرین میفروشن، این یه بخش از بحثه. و بخش زل اون یکی بحث اینه که کسانی که در سفارتخونه ها کار میکنن، کنسول هایی که در سفارت کار میکنن، کارمندهایی که ویزای حقیقی میفروشن در ازای مبالغ بسیار زیاد، چگونه باید با اونها برخورد بشه، که حتما این بحث رو فردا گزارشش رو خدمتتون اعلام خواهم کرد. از اینکه در این بخش خبری با من همراه بودید از شما سپاسگزارم و تا فردا مواظب و مراقب خودتون باشید.